بریم یه آموزش کوچولو سریع و زیبا رو ببینیم. من یه حلقه جادویی میزنم با 3 تا زنجیره. توی این حلقه جادویی کنار این 3 تا زنجیره من 4 تا پای بلند دیگه میزنم. سه تا زنجیره میزنم و مجدد 5 تا پای بلند دیگه. سه تا زنجیره میزنم. این مجموعه های 5 پای بلندی باید 5 تا مجموعه باشن. من این رنج رو تکمیل میکنم. این رنج تکمیل شد. من این نخ کوتاهی رو که از حلقه های جادویی مونده میکشم تا مرکز گلم شکل بگیره. خب این 3 زنجیره رو حلقه انتهایی رو به 3مین زنجیره ابتدای رنج یه بست میزنم تا این رنج کامل شکل بگیره. من 5 تا مجموعه 5 پای بلندی و 5 تا فاصله 3 زنجیره‌ای دارم. خب من باید بیام روی این پای بلند 3 از این مجموعه. برای همین روی پای بلند 2 یه بست میزنم و روی پای بلند 3 هم یه بست. روی این پای بلند من یک پایه کوتاه میزنم و توی این فضایی که بین 2 تا مجموعه هست، فضای 3 زنجیره‌ای، 9 تا پایه بلند میزنم. و 9 پای بلند به این شکل. پایه اول 2 رو رها میکنم. توی پایه 3 یک پایه کوتاه میزنم. مجدد بافت رو به همون صورت ادامه میدم. توی این فضای 3 زنجیره‌ای 9 تا پای بلند میزنم. و یک پایه کوتاه توی 3مین پایه بلند بعدی. این رنج به همین صورت تا انتها باید بافت بشه. من بافتش رو کامل میکنم. رنج تکمیل شد. من حلقه انتهایی رو به پایه کوتاه اول رنج یه بست میزنم و این بست رو به این صورت میکشم سمت پشت کار. اینجا یه زنجیره میزنم و کار تمام میشه. نخهای انتهایی باید توی کار مخفی بشن. به این صورت گل ما تکمیل میشه. ممنونم که همراه من بودین. خدا نگهدار.